سلام به همه دوستان عزیز، من رستانم. خیلی خوش اومدین به یک ویدیوی دیگه از سری بازی رازهای رزیدنت ایول، یعنی از پلیلیست رازهای رزیدنت ایول. و امروز میخوام برم سراغ یکی از نسخه های ریمیک، یعنی نسخه رزیدنت ایول 3 ریمیک. میخوام بهتون بگم که اگه شما این بازی رو روی مود هارد بازی کنید و تمامش بکنید، کلن بهتون بگم که ته این بازی چیه، یعنی که چه اصلای بی‌نهایتی بهتون میده، اسکینای جدیدی که براتون باز میکنه چیه. و این رو بهتون نشون بدم و یه لتس پلی خیلی کوتاه هم از این بازی داشته باشیم. چرا؟ چون اولین ویدیویی که من در کانال رسانشو آپلود کردم مربوط به همین بازی بود و گفتم یه تداعی خاطره بشه. بریم توی بازی و قبلش کانالی تو منو سابسکرایب بکنید، زنگولی بغلش هم بزنید که نزدیک 4000 تا سابسکرایبیم. و اگه اینستاگرام دارید در اینستاگرام پیج رسان داچو رو فالو کنید. دمتون هم گرم. بریم که بهتون نشون بدم ته بازی رزیدنت ایول 3 ریمیک چیه. بوس بدم آقا تک تکتون. بریم توی ویدیو. رزیدنت ایول 3 ریمیک، بازی که در سال 2020 ریمیک شد و اولین بار در سال 1999 این بازی ساخته شد. بازی که خب خیلی ها میگن که خب یکی از نسخه های ضعیف، یعنی ریمیک های ضعیفی که شرکت کپکام انجام داده، ولی من مخالف اینم. خیلی بازی خوبیه، بازی بی نهایت فوق العاده. من خیلی خودم این بازی رو دوست دارم خیلی زیاد. و بریم که بهتون نشون بدم ته این بازی چیه واقعا، یعنی اینکه شما اگه این بازی رو مود هارد بازی کنید و تمامش بکنید چه چیزهایی به شما اضاف میشه و اصلای بی نهایتتون به چه صورته و چه اسکینایی بهتون میده. بریم توی بازی که یه لتس پلی خیلی کوتاه هم از این بازی ما داشته باشیم. بریم. خب من دموها رو میزنم بره جلو که میخوایم بیشتر بحث لتس پلی خیلی کوتاه بشیم. وقتی این بازی منتشر شد خب ما رو سورپرایز کرد، یعنی اول با یک دوربین اول شخص ما روبرو بودیم و میگفتیم که یعنی واقعا قراره، یعنی ما این بازی رو ست اول شخص بازی کنیم. ولی خب بعدن که یه خورده بازی بردیم جلو که گفتیم نه به این صورت نیست و ما اینجا برای بار اول تاثیر جل ولنتاین ریمیک شده رو دیدیم. و خب اینجا یه دموی داره که میزنیم بره جلو جو از خواب بیدار میشه. جل ولنتاین جز نیروهای ستارسه. یه چراغ رو روشن بکنیم که این داره رصد میکنه فعالیت‌های شرکت آمبرلا رو که ببینن که این ویروس از کجا اومده و این صحبت‌ها. و اینجا باید کاری بکنیم که دوباره بریم داخل این تموم سرویس بهداشتی و این چراغ رو روشن بکنیم و اینجا یعنی دیگه از خواب پریده و ما چهره جل ولنتاین رو میبینیم. خیلی گرافیک فوق‌العاده‌ای داره این بازی، من خیلی بازی دارم واقعا. خب و اینجا ما متوجه شدیم که نه، بازی به همون سوم شخص. البته اونایی که دموی این بازی رو بازی کردن میدونن که این بازی کلن اصلا به صورت سوم شخص بود، یعنی قبلی که بخواین. ولی خب توی اصلیش سورپرایزمون که الان تلفن داره زنگ میخوره و اینجا بهش میگن که سریع از اون ساختمون فرار کنی صحبت ها. که اینجا برای بار اول که میبینی نمسیس، نمسیس ریمیک شده. او مای گاد. یاش بخیر، من اولین ویدیویی که در کانال یوتیوبم منتشر کردم مربوط به این گیم، یعنی اگه برید حالا بگردید اولین ویدیویی که تو کانال منتشر شد ویدیوی رزیدنت ایول 3 ریمیک بود. هیچ موقع این بازی براتون توی کانال یوتیوب تمام نکردم، حتما یه روزی گیم پلی کاملش رو براتون میرم. حتما باید فرار بکنیم. افتاده دنبالمون، ولمون هم نمی‌کنه. اینجا الان دوباره نمسیس رو میبینیم که دموش رو بزنیم بره جلو. اینجا افتاد دنبالمون جل ولنتاین. تو این بازی خیلی سگ جونه اینطوری بهتون بگم. دوباره Get out of town، میگه از این شهر خارج، ولی نمیدونه که حالا ما تو این شهری. براد یکی از همکاراشه، کاراکتر دوست داشتنی که خیلی کم هم تو بازی هستش. اینجا میریم داخل، دموش رو رد میکنیم و اینجا اولین گان بازی رو بهمون میده و اینجا اولین انمی بازی هستش. ولی اصلا احتیاجی نیست اینا رو بکشیم، بهتره فرار بکنیم.
الان اینجا باید بریم به پشت بوم که به یه هلیکوپتر یعنی داره میاد که بتونیم اون هلیکوپتر رو فرار بکنیم. بچه اینو یادتونه موقعی که اول بازی توی نسخه اورجینال هم بود که بعد آخر به اینجا قایم میشه، میگه تنها جای امن این شهر همینجاست. باید بریم پارکینگ روی پشت بومش باقایم بریم، اینو ما یه ضربه رو میزنیم که بتونیم فرار بکنیم و اینو بزنیم و اینجا یعنی خواهیم از شهر فرار بکنیم، ولی نمسیس با لانچر هلیکوپتر میزنه و اینجا داره میاد. خیلی صحنه سینماتیک جذابیه. اینجا ببینیم عقب، اینجا چهره بار اول چهره نمسیس تو بازی میبینیم. اینها اینجا الان با کارلوس میریم پیش مترو و بعد به ما مأموریت میده که برق مترو رو دوباره راه بندازیم. یعنی مترو هستش ولی برق نداره. انقدر من گیم بازی کردم حفظ شد. رسیدیم به مترو. این مترو در نهایت باید این مترو رو راش بندازیم. اینجا هم بار اول ما شلتر میبینیم، فرمانده شون که بهمون مأموریت میده که باید مترو رو راه بندازیم. ما الان کاری به جعبه اینجا داریم، اون آیتم باکسی که توی بازی هست. بله این آیتم باکس. حالا من اینا رو اول بزنم سر جاش تا من بتونم نشون بدم که توی آیتم باکس اگه بازی رو شما رو مود هارد بازی کنید چه چیزایی بهتون میده. از بالا شروع بکنیم که میبینید که سه مدل کوین اینجا هستش که میتونی راحت پیدا بکنید. یه لوک پیک بهتون میده که خیلی به درد میخوره، این انبر دسته رو بهتون میده و گانای چیزتون، گانای بی‌نهایتتون. اول یک ریدن که برق میندازه و رایفل بی نهایت و لانچر و یه دونه پیستول بی نهایت. و خود دیگه چی میخواین دیگه؟ و حالا براتون یکی یکی اینا رو تست میکنم. گانا رو یکی یکی میخوام براتون تست بکنم. فقط قبلش میخوام بهتون بگم که چه اسکینایی بازی بهتون میده و از اسکین جل شروع بکنیم. جل ببینین، خب دیفالتش که به این صورته. یه اسکین مال رزیدنت اویل 1 بهتون میده که من خیلی اینو دوست دارم، یعنی توی رزیدنت اویل 1 جل ولنتاین با این لباس توی بازی بود و به اضافه جل ولنتاینی که توی نسخه کلاسیک یعنی اورجینال هم این مدل لباس پوشیده بود. و اگه با کارلوس بازی کنی، چون یه جای بازی هم هست که شما با کارلوس بازی میکنی، اگه با کارلوس بازی کنی کارلوس یه چیز خاصی نداره، فقط این دیفالتش که به این صورت کلاسیک هیر که توی رزیدنت اویل 3 نسخه اورجینال موهاش به این صورت بود که ما الان فعلا خب کارلوس که نیستش. کارلوس اگه بریم اونجا الان فکر کنم کارلوس با این تیپ و قیافه است. اگه بریم ببینیمش کارلوس رو ببینیم بچه‌ها، این کارلوس، این قیافش کامل عوض شده و موهاش کلا به شبیه مدل کلاسیک شده. خب آقا بریم یه چهار تا انمی هم باش بکشیم که نگاه کنیم. برای اسپید ران که میخواید برید خیلی به درد میخوره این لانچر، بی نهایت این لانچر به درد میخوره. فقط ببینید به چه صورت ما انمی ها رو میکشیم با لانچر. اوکی بکنی اینجا رو یه دونه اینجا میزنی همه شو مردن. خیلی لانچر قویه. اینجا رو نکنی بچه ها، تمام شد. یه دونه هم اونجا هست، احساس میکنم که زنده و تمام شد. میایم اینجا، اوکی خب یه دونه هم میاد اینجا، بعد اینو ما ورش میداریم دیگه. میدونیم دیگه کلن فکر کنم زیاد بازی کردی دویل سر، نمیدونم حالا شما بازی کردی یا نه، ولی خب خیلی بازیگم حفظشم واقعا. یه اینجا شد، یه دونه اینجا هنوز زنده است.
اصلا با لانچر که بازی میکنه اصلا احتیاج نیست شما رو زمین هم بزنید یارو میمیره رو زمین. و خب این خیلی خوبه دیگه، خیلی باحاله. این اسکین جلوه‌نتو خیلی خوبه، خیلی باحاله. اوکی این هم اینجا. خب دوستان عزیز، امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه دوست دارید دوباره از نسخه دیگه رزیدنت اویل به این صورت براتون ویدیو بزنم، کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید، زنگوله براشم بزنید، در اینستاگرام پیج رسان داچو رو فالو کنید. دمتون گرم، تا ویدیو بعد بازی بعد بوس به دماغ تک تکتون. خدا نگهدار.